زن شکست باله، این سینه زن شکست باله که عمری با غمت عجینه، مرغ دلشو پر میده تا که تو مجلس درس تو بشینه، مرغ دلشو پر میده تا که تو مجلس درس تو بشینه. با چشم دل دارم میبینم فضای مسجد رسولو، میبینم انگاری با چشمام عالمای فقه و اصول و جا